بسم الله الرحمن الرحیم. د ویب ډیزاینینګ 2 مضمون دیارلسم لیکچر دوهم برخه یا دوهم ویډیو ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې د دې لیکچر په لومړۍ برخه یعنی لومړۍ ویډیو کې موږ د جکویری په ځینو میتھډز یا ځینو فنکشنز باندې خبرې کړې وي چې دغه په واسطه موږ CSS مینیپولیشن ترسره کوو. د جکویری د سلیبس مطابق همدغومره کنټینټس او د جکویری هماغه ځکه نور ختمیږي. اوس به انشاءالله مونږ د خپل کورس په دریمه مهمه برخه باندې خبرې کوو چې هغه عبارت د بوټسټریپ څخه دی. لکه څنګه چې په اول کې په انټروډکشن کې مونږ ویلو دغه کورس زموږ ویب ډیزاینینګ 2 درې لوی ماډیولز لري، درې لوی برخې لري چې په اوله برخه کې مو جاوا سکرپټ بیسیک کور جاوا سکرپټ باندې خبرې کړې وي. په دومره برخه کې مو جکویری شروع کړې وه چې یو lightweight and simple to use JavaScript library ده. اوس به انشاءالله په دریمه برخه کې په بوټسټریپ باندې سره خبره کوو. د بوټسټریپ نه به په دې لیکچر کې first of all we'll get start with it, how to use bootstrap, how to get bootstrap and what is bootstrap itself. Then we'll talk about the containers in bootstrap and some of the typography. To start with it, شما از کجا باید بخوانیم؟ قسمی که ما جاوا اسکریپت و جکویری را از W3 سکول خواندیم چون یک فلوی بسیار منظم برای فالو کردن ماسلین داره. بوتسترپ هم از اینجا تا یک حدی تعقیب میکنیم. یعنی که اگر شما بین با w3schools.com و از اینجا شما با بخش بوتسترپش بریم، click on the learn bootstrap link, you will be redirected to this page. دې پیج ته به تاسې ریډایرکټ شي. په دې کې تاسې according to your choice bootstrap version select کولی شئ. As you can see previously we had this bootstrap 3 but nowadays we have a newer version of bootstrap which is called the bootstrap 4. موږ به انشاءالله په bootstrap 4 کې کار کوو. So I'll click on bootstrap 4 and then I'll have almost all most of the tutors of bootstrap 4 available. خب عزیز اگر شما ببینین بوتسترپ 4 چی است و چرا ما از استفاده میکنیم، چرا میخوانیم. اگر فکرتان باشه وقتی که ما این کورس ویب دیزاینینگ 2 را شروع کردیم ما سری دو گپ نهایت زیاد تاکید داشتیم. گپ اولی بود که ما بار بار میگفتیم که ما میخوایم در این کورس اینتراکتیو وبسایت ها و وب پیج ها را جور کنیم. And you know the meaning of interactive and how interactive websites behave, how interactive web pages behave. در اوجا ما تمرکز ما بالایزی بود که وقتی که ما با یک وب پیج یک ایونت میکنیم، یک ایونت کال میکنیم، یک عمل انجام میدیم، وب پیج باید interactively برای ما رسپانسی از او عمل جواب از ایونت باید بده. And we have accomplished that, we have achieved that through the JavaScript and a library of JavaScript known as the jQuery. قسمی که ما توسط جاوا اسکریپت و جکویری همی کار انجام دادیم که در چند ماه در 12 لکچر که ما پیش خواندیم تقریبا 12 هفته که شد ما کل کار ما سرزی بود که چطور میتونیم توسط جاوا اسکریپت و جکویری الیمنت های یک وب پیج، الیمنت های HTML و پراپرتی CSS هم منیپولیت کرده بتانیم، با او اینتراکشن داشته بتانیم، ایونت ها را هندل کرده بتانیم، فانکشن ها را جور کنیم، دیتا را ذخیره کنیم و کل کارا را ما انجام بدیم. So that was the first main goal and main objective of the course, to create interactive web pages and websites. And then the second aim and the second goal of this course was creating responsive web pages and responsive websites. And I bet I explained the meaning of responsive as well in those first videos. اوجا ما درباره responsive هم گپ زده بودیم، خوانده بودیم و گفته بودیم که responsive web page و website ها عبارت از او وب پیج ها و وبسایت های هستند که در هر سکرین سایز در هر دیوایس میتونه اپیرنس خود اتوماتیکلی چینج کنه و کنتنت خود ادجست کنه نظر به سایز دیوایس ما که در او دیوایس یک وب پیج ما باز میشه یا لود میشه. مثلا شما اینجا ببینین یک وب پیج یا وبسایت که ما جور میکنیم ممکن یک نفر او را در لپتاپ باز کنه، ولی اپیرنس از او لیاوت از او وبسایت و کنتنت الیمنت های از او وبسایت در سکرین لپتاپ چه قسم معلوم میشه؟ چون لپتاپ یک کلان سکرین داره. اگر یک نفر همون وب پیج یا وبسایت ما را در یک تبلت در یک آیپد باز میکنه
که نسبتاً از لپتاپ کده سکرین ریشوش خورتر است، سکرین خورتر داره. در او همو وبسایت ما چه قسم معلوم خواهد شد و اگر احیانا همو وبسایت یا وب پیج ما را کس در یک موبایل دیوایس، در یک هند هلد دیوایس لود میکنه و را باز میکنه، کنتنت از او وبسایت ما چطور خود ادجست میکنه در یک small device screen size. If a website or a web page has this ability to adjust its contents, to adjust its layout according to the screen size automatically, that web page or website is known as a responsive web page or website. مثلا شما را ببینید این هم یک وب پیج است که در لپتاپ یک قسم معلوم میشه، در تبلت یا در آیپاد یک قسم معلوم میشه و در موبایل یک قسم معلوم میشه، یعنی که نظر به اسکرین سایز خود اتوماتیکلی ادجست میکنه. وب پیج یا وبسایت که این صلاحیت داشته باشه او را ما ریسپانسیو وب پیج وبسایت میگیم و وب پیج وبسایت که این صلاحیت نداشته باشه او را ما responsive web page website نمیگیم. Now the aim and the goal is, as we know, most of the people are using web apps. Most of the services are delivered through web pages and web apps and websites. Now that is not guaranteed that everyone will visit your web page or website through a laptop, using a laptop. The devices might vary. مختلف دیوایسونو کې کېدای شي زمونږه وب پیج یا ویب سایت لوډ شي. فرق کوي، د هر سړي چوایس، د هر سړي ریسورسز فرق کوي. سو what we are going to do، مونږ باید څه وکړو؟ being web developer, web designers، زمونږه ریسپانسیبلیټي څه ده چې مونږ خپل ویب سایت داسې جوړ کړو چې هغه په هر سکرین سایز کې ځان په ښه شکل ریپرزینټ کړي، کنټنټ یې ګډ وډ نه شي، کنټنټ کوچنی نه وي ډیر چې هغه یو نفر نشي لوستلی، ډیر لوی نه وي، یعنی نظر په سکرین سایز مونږ هغه تیار کو جوړ کو. فار ایگزامپل this site، همدا سایت چې تاسو ګورئ w3schools.com، this is a responsive web page، responsive website. see to it که چیرته زه دا په فول سکرین په دې سایز کې ګورم دا وب پیج، نو د دې کنټنټ داسې ارینج دي. دې خواته یو نیویګیشن بار لري، مین کنټنټ په دې شکل کې مونږ ته ارینج کوي، یو کین سی اټ. بیا دې سایت ته یو ایډز د پاره پورشن لري، بره مینیو لري. که احیانا زه دا ریسایز کوم، ګورئ دلته زه دا وب پیج ریسایز کوم، ګورئ څومره چې زه د دې سایز کوچنی کوم، تاسې دا مینیو او د دې دا کنټنټ ابزرو کوئ، دا ځان د پیج سره کوچنی او لوی کوي. ګورئ که زه چیرته دا یو ټابلټ سایز یا یو آیپاد سایز ته راولم، یو کن سی ځینې مینیوګانې هغه شی کېږي یو بل سره مرج کېږي، یو په بل کې داخل کېږي. ګوره دا بوټ سټریپ اوس دلته ماته ښکاري، خو که چیرته ګورئ زه دا نور هم غټوم، دلته ګوره ما سره هاو ټو یو بل لینک راغی، که زه کوچنی کوم هغه ورکېږي، ورکېږي نه بلکې خپل لوکیشن چینج کوي. بوټ سټریپ ته هم فکر دی، ګورئ که زه دا نور کوچنی کوم، بوټ سټریپ پی ایچ پي یو کمیږي، هغه چیرته ځي؟ د مور ته راځي، دیزي کې ورته دلته تاسې پیدا کولی شي، ځکه چې په دې سکرین سایز کې مینیو دومره ظرفیت نه لري چې ټول مینیو آیټم د ځان سره سټور کړي. and you can see this as well. اینجا شما متوجه شوین که این ایریا، این نوشته چطور خوده در یک لاین و دو لاین منظم میکنه نظر به سکرین سایز. میبینین اگر سکرین کلان میشه نوشته ما پیش میره، اگر سکرین ما خورتر میشه نوشته ما خود ادجست میکنه. و اینجا ببینین اینجا ما یک نیویگیشن بار دارم، left navigation bar in this screen size، ولی اگر ما سکرین سایز خود خورتر میکنم در یک سکرین سایز میرم که در اوجا نیویگیشن بار خوب معلوم نمیشه و اتوماتیکلی خود هاید میکنه. کجا میره؟ در زیر 3 داتس میره. وقتی که بالش کلیک کنی باز میشه، اوورلی باز میشه، ببین بالای از این پیج ما باشه. وقتی که بیرون کلیک میکنی پس گم میشه. اگر دیگه ما خورتر میکنم شما ببینین کانتنت از این وبسایت برای ما نظر به سکرین سایز فیکس میشه. ببینین عکس چقدر خود خورد ساخته. اگر ما کلان میکنم عکس با پیج کلان شده و میره تا به یک حدی. اگر یک ریسپانسیو وب پیج نبود شما میفهمین چی میشد. اما وب پیجایی که وبسایت هایی که شما به شکل پراجکت در سمستر اولتان ساخته بودین، شما یک بار برین و همین کار بالای او انجام بدین، باز ببینین که در او وب پیج ها وبسایت ها که ریسپانسیونس نیست، او کانتنت خود قسمی در هر سکرین سایز اتوماتیکلی ارنج کرده و منیج کرده نمیتونه. در او چی میشه؟ کانتنت یا طرف دست چپ گم میشه، طرف دست راست گم میشه، سایزش خورد و کلان نمیشه. او را اگر شما در موبایل میبینین نهایت زیاد کوچک میشه، باید زوم کنین، این طرف و طرف برین، اینی جنجالا را داره به خاطر که ریسپانسیونی نداشته میباشه. So I hope you got the point که ریسپانسیو وبسایت ها چی مانا و چه قسم می باشه. Now
To create those responsive websites and web pages we have different means. ما با مختلف طریقه مختلف را میتونیم که responsive web page ها و وبسایت ها را جور کنیم. یکی از اون طریقا و یکی از اون راههایی که میتونیم وب پیج ها و وبسایت های خود responsive کنیم، طریقه آسان و mostly used most commonly used طریقه ای است که ما از یک فریمورک استفاده کنیم و نام یو فریمورک است Bootstrap. یعنی چی؟ یعنی Bootstrap is a framework which enables us to create responsive or mobile first websites. توسط از این فریمورک Bootstrap ما میتونیم که responsive web page ها، responsive website ها یا mobile first website web page ها را جور کنیم. mobile first یعنی که ترجیح زیاد ده فریمورک برای هند هیلد دیوایس ها و سمال دیوایس ها باشه. در بزرگ دیوایس های کلان خوب از یک چیز خوب معلوم میشه. باید که در دیوایس های کوچک قسمی که سمارت فون و موبایل باشه باید یک وبسایت نمود خود خوب نگاه داره، خوب معلوم شود. So that is the aim, that through the Bootstrap we can create responsive and mobile first websites. And what is it itself? Bootstrap خودش چی است؟ It is a framework است. framework چی؟ framework سه زبان، framework سه چیز HTML, CSS and JavaScript. Popular HTML, CSS and JavaScript framework. HTML, CSS و JavaScript با چی معنی؟ یعنی که در فریمورک بوتسترپ شما ما میبینیم کار میکنیم، دیگه چیز استفاده نشده، دی تیار پری بیلد کد شده، پری بیلد دیزاین، پری بیلد کلاس ها، پری بیلد فانکشن ها وجود دارن، پری بیلد تگ های HTML که فرمت شدن وجود دارن، پری بیلد کلاس های CSS already دو دیزاین بوتسترپ انداخته، کلاس های برای هر کار جور کرده، کلاس CSS مانده، پری بیلد فانکشن های جاوا اسکریپت already جور شده، ایونت ها هندل شده، ما فقط ازش استفاده میکنیم. So that's why we call this HTML, CSS and JavaScript framework. یک فریمورک ما میره میگیم فریمورک یک زبان چی را میگیم که در اوزو یک زبان مشخص تیار از اول کد شده باشه، فانکشن ها و آبجکت ها و کلاس ها و مختلف چیزا جور شده باشن، ما تنها او را کال میکنیم و به شکل بسیار آسان استفاده میکنیم. That is the work of a framework. همین کارا HTML, CSS و جاوا اسکریپت در بوتسترپ از اول نوشته کردن، کد کردن، جور کردن، ما فقط او را استفاده میکنیم، کال میکنیم و وب پیج ما بسیار به شکل استاندارد responsive میشه. So that is the job of this framework, Bootstrap framework. ولی Bootstrap framework چند ورژن داشت، قسمی که ما پیشتر گفتم. از اول دی لیول دی حدی نبود که ما استفاده میکنیم. Newer version and mostly used version شالی Bootstrap 4 است. پیش از اینکه معمولا زیاد استفاده میشد او Bootstrap 3 بود. That was the Bootstrap 3. But now we have Bootstrap 4. So you can read all this که کجا سپورت میشه و در چی شما استفاده کرده میتونین. And next I told you everything. خب قسمی که ما گفتیم نه these are the responsive features. شما قسم نوبارای ریسپانسیو، کنتینرهای ریسپانسیو یا هر چی تکست ریسپانسیو قسم یک ریسپانسیو وبسایت شما ساخته میتونین در بوتسترپ جور کرده میتونین. as you can see به خاطر لیاوت منیجمنت و ریسپانسیونس از این استفاده میشه. So now to get started حالا که شما شناختین فهمیدین تاسو په دې پوه شوئ چې بوتسترپ چی شی دی او د څه لپاره استعمالیږي. now اوس به دا زده کوو چې څنګه استفاده کوو، څنګه استعمال کوو. سوال get to the get started portion. The get started part ته راشي. دلته به تاسو بیا هم د بوتسترپ په باره کې ځینې basic information پیدا کړئ. What is Bootstrap? As we said, Bootstrap is a free front-end framework for faster and easier web development. د دې لپاره چې مونږه په تیزی سره faster او په اسانۍ سره easier web development تر سره کو، مونږه د یو فرنٹ اند فریم ورک څخه استفاده کوو چې هغې نوم بوتسترپ دی. فرنٹ اند فریم ورک ولې ورته مونږ وایو؟ ځکه چې د بوتسترپ چې څومره کارونه دي هغه په کلاینټ سایډ کې ترسره کیږي. که ستاسو یاد وي مونږ په اولو ویډیوګانو کې فرنٹ اند اند بیک اند په باره کې یو څه خبرې کړې وي. مونږ سټیټک ویب سایټس باندې کار کوو او سټیټک ویب سایټ کې چې کوم سکرپټ کیږي، کوم کوډ کیږي، کوم څه جوړیږي هغه ټول د فرنٹ اند مربوطیږي. So this is a front end framework. It means all the work of Bootstrap will be done on the client side. So that's why it's called a front end framework. And next thing, Bootstrap includes HTML and CSS based design templates for typography, forms, buttons, tables, navigation, models, images, carousels, and many others. And also optional JavaScript plugins. As we said before,
که موږ مخکې ویل چې بوټسټریپ د HTML او CSS او همدارنګه د جاوا سکرپټ یو جوائنٹ فریم ورک دی، یو مشترکه فریم ورک دی چې په دې کې تیار ټمپلیټس موجود دي د ټایپوګرافي لپاره. ټایپوګرافي یعنی د ټیکس ریلیټډ کارونو لپاره، فارمز، بټنز، ټیبلز، نیویګیشن، ماډلز اینڈ امیجز، anything you can think of in a web page has a support in a bootstrap. The bootstrap support as you may باشه شما با استفاده از bootstrap رو جور کرده میتونین. The most important thing, bootstrap also gives you the ability to easily create responsive design. معمولا ما برزی باز بوتسترپ استفاده میکنیم تا که با آسانی ریسپانسیو دیزاین جور کنیم. گرچه ما پیش گفتم ریسپانسیو دیزاین یک پیج وبسایت با مختلف راه دیگه هم جور شده میتونه، ولی معمولا آسان ترینش بوتسترپ است چون تیار جور کد داره ما استفاده میکنیم. As we said, what is a responsive web page? Responsive web design is about creating websites which automatically adjust themselves to look good in all devices, from small phones to large desktops. یعنی که وب پیجا و وبسایت های ما از موبایل های خرد گرفته تا کامپیوترهای دسکتاپ های کلان در کل دیوایس ها اتوماتیکلی خود ادجست کرده بتونه و به شکل خوبش خود نشان بده. به خاطر از ما از بوتسترپ استفاده میکنیم. Now این گپا را قسمی که ما پیشتر گفتیم بازم تکراری نمیگیم. You can read it with yourself. شما با خود خوانده میتونین. یم فواید بوتسترپ، easy to use, responsive feature and all that. Now I'll get to where to get bootstrap from. Most important question. سوال مهمی است که بوتسترپ از کجا بگیریم، چطور استفاده کنیم. چون گفتیم که یک فریم ورک است یعنی که از خود set of libraries داره. قسمی که ما جکویری را استفاده کرده بودیم. جکویری را که استفاده میکردیم چی گفتیم؟ او یک لایبرری جاوا اسکریپت بود نه؟ به خاطر استفاده از اون لایبرری را دانلود میکردیم و بعداً با وب پیج خود لینک میکردیم. در داخل وب پیج خود از کل فانکشن ها و متدایی که در جکویری وجود داشتن استفاده میکردیم. same is the case here. همین کار اینجا است. اینجا اگر ما بخوایم که از بوتسترپ استفاده کنیم دو راه وجود داره. یک راه که ما CDN بگیریم، دوم راه که ما از getbootstrap.com مانولی دانلود کنیم و مانولی ان آفلاین لینک کنیم. یعنی به خاطر CDN لینک استفاده کردن ما باید با اینترنت کانکشن داشته باشیم تا که آنلاین از او CDN لینک ها استفاده شود. و اگر طریقه دوم اختیار میکنیم، قسمی که می دو کارا را ما با جکویری میکنیم. در طریقه دوم ما در سایت افیشل میریم getbootstrap.com چون مکمل فری است، از او دانلود میکنیم و مانولی باز لینک کرده میتونیم. Now to the first part. طریقه اولش که چطور میتونیم از CDN link ایره استفاده کنیم. So first thing, these are the CDN links. CDN link ها اینجا موجود دارن. از این وبسایت هم شما گرفته میتونین W3 School. اگر شما برین در سایت officially bootstrap which is getbootstrap.com getbootstrap.com I think I have an internet connection issue. Here you are. getbootstrap.com. از اگر شما بیاین شما ایده میتونین بالای دانلود بٹن کلیک میکنین، همراهتان دانلود میشه. و اگر بخواین که CDN استفاده کنین then you will most probably find the CDN here. اینجا ببینین only تنها CSS استفاده میکنین یا جاوا اسکریپتش هم استفاده میکنین. اینجا دیگه هم زیاد سپورت میده کانای بوتسترپ themes, official themes and all that. So you can just go to the get start button and here you can see quick start. You have all the CDN links. اگر تنها CSS بخشی بوتسترپ استفاده میکنین این لینک کاپی کنین. اگر جاوا اسکریپتش هم استفاده میکنین این لینک هایش کاپی کنین and you can use all these through the CDN links. So that is the CDN link. و اگر میخواین از امی W3 School هم کاپی کرده میتونه. CDN خو شما انشالله میفهمین چون ما در جکویری را خوانده بودیم. CDN میگه Content Delivery Network. دایی چی میشه؟ دایی Content Delivery Network همین لایبرری های یا فایل های بوتسترپ که هستن یا در بعضی از سرورها میباشن. فرضاً در سرور گوگل، در سرور خود بوتسترپ، در سرور یک سرور مشهور دیگه. و او بر ما یک قسم لینک ها میتن. وقتی که ما این لینک در وبسایت و وب پیج خود استفاده میکنیم ما میتونیم که
از امو لایبرری یا از امو فایلای بوتسترپ که در سرورهای گوگل یا بوتسترپ هستن آنلاین استفاده کنیم. So that is the CDN. Through CDN using Bootstrap framework. طریقش بسیار آسان است. ما همی کل لینک ها را کاپی میکنیم و میریم در یک وب پیج خود اوجا پیست میکنیم and we have all the bootstrap available. فرضاً ما یک نیو فایل جور میکنم Ctrl N و ایرا سیو میکنیم در یکی از فولدرهایی که دو پیش هم کار کرده بودیم and that's the folder. نامبرش میتونم for example 13 class B and here I'll create the basic template of HTML, basic HTML code. Alright, I forgot to give it the extension, so I'll take a new file, save it, 13 class b.html. Now if I write the basic syntax, here we are. یک وب پیج ما شد. حالا میخوایم که وب پیج ما قابلیت استفاده از بوتسترپ داشته باشه. I want to link bootstrap libraries to it, bootstrap files to it. چی کردیم؟ از getbootstrap.com و یا هم از W3 Schooly Mac CDN لینک ها را کاپی کردیم و اینجا آمده در بخش هد وب پیج خود پیست میکنیم like this and we have all the bootstrap available. اینجا چند تا لینک ها هستن به خاطر از اینکه شما متوجه شوین. این لینک های CSS هست چون گفتیم که بوتسترپ یک فریمورک CSS HTML and JavaScript است. لینک های CSS هست. بوتسترپ برای بعضی از کارها از جکوئری استفاده میکنه. این لینک جکوئریش هست، یعنی اگر شما این انداختین مستقیما از جکوئری استفاده کرده میتونین. popper.js یک فایل می باشه در jQuery که هم یک جاواسکریپت فایل است. به خاطر جاواسکریپت کار از این استفاده کرده میتونه. and we have another file which is bootstrap.min.js. یعنی که اگر ما این چهار فایل لینک چهار فایل بوتسترپ داشته باشیم کل کارهای بوتسترپ ممکن است. ولی اگر تنها یک بخش اکسس میکنیم باز ما ضرورت به زیان نداریم. اگر فقط تنها دیزاینش اکسس میکنیم بخش جاواسکریپتش اکسس نمیکنیم تنها لینک CSS هم باشه کفایت میکنه. so that is the first approach. طریقه اولش است که ما یک قسم CDN لینک استفاده کنیم. حالا در داخل وب پیج خود بوتسترپ اویلیبل است and we can use it. مثلا من اینجا یک h1 تگ میگیرم and در بادی پیج اونجا نوشته میکنم for example working with bootstrap. if I just save it, right click, open in browser, here you are working with bootstrap. if you observed ای ما در h1 تگ را نوشته کردم نه h1 تگ و دیگه هیچ کدام استایل و چیز بریزی ندادیم. ولی شما ببینین این نورمال هیدینگ 1 استایل نیست. این استایل از بوتسترپ گرفته. ما گفتیم نه که بوتسترپ یک فریمورک HTML CSS و جاواسکریپت است. بخش HTML C است که آلردی بعضی از تگ‌ها را دیزاین کرده. در حالت عادی h1 تگ دیزاین نداره. استایل فونت و پدینگ و فاصله و چیزا را نداره. ببینین اگر ما این لینک ها را ازش پاس میکنم لینک هایی که CD را ما اینجا انداختیم Ctrl X میکنم سیو میکنم و اینجا آمده ریفرش میکنم. See, this is the normal h1 style. عادی حالت که h1 heading 1 مونږ سره په دې حالت کې د سپیسینګ ته وګورئ بر سپیسینګ لیفت سپیسینګ فونت سایز ته وګورئ فونت سټایل ته وګورئ. so this is a normal h1 without any design, without any effect of bootstrap. but if I have CDN links, active CDN links, and I save them, refresh your page and you will see the difference. That is the proof that the bootstrap is linked and we can use the bootstrap. تنها اینه که h1 کار بکرد. دیگر typography related کارارم automatically bootstrap هندل کرده. یعنی بعضی از دیزاین ها را از خود already داره و حالا ما میتونم که از کل کلاس ها و فانکشن ها و تگ های bootstrap استفاده کنم because I have this bootstrap linked. این طریقه اولش است. طریقه اول قسمی گفتیم چی بود؟ getting the CDN links using the CDN. طریقه دومش چی بود که ما میریم در getbootstrap.com دانلود میکنیم و یک فایل منوال لینک میکنیم and that is not a big issue. اگر شما external CSS لینک کرده میتونین این تگ ببینین. این فقط یک external CSS لینک است. این اگر JavaScript external لینک کرده میتونین یا لایبرری jQuery با مو شکل ERC فایل لینک میشه توسط script tag. در src manual ادرس میتیم یک آنلاین ادرس است
اگر شما دانلود کردین لوکال ادرس میتین and that is the link. این طریقه دومش است. اگر دانلود میکنین قسمی که پیشتر گفتیم ما میایم در getbootstrap.com as we got here getbootstrap.com بالای بٹن دانلود کلیک کنین and from here you will be able to download it. فرضاً بالای زی دانلود کلیک میکنم. Now it will start downloading Bootstrap 5.0.0 and to remind you this is Bootstrap version 5. version 4 ish hum download kada میتونین. if you just surf in this page you will find multiple downloads but the latest version is always best, so I'll just leave it as this. وقتی کی download شد now you can go to the folder where it's downloaded. For example, show in folder, and in here give it some time. ایرا باز کنین جایی که دانلود شده. open this folder and you will see قسمی که ما پیشتر گفتیم فایل CSS در فولدر CSS وجود داره و فایل جاوا اسکریپت در فولدر جاوا اسکریپت وجود داره. so that is how we use it. now other thing is simple. فقط این فولدر را اینجا کاپی میکنین یا مکمل فولدر بوتسترپ در وبسایت خود در داخلش میمانین. آلی یا external javascript فایل هستن. if you open this, if you see this, there is javascript code. قسمی که ما javascript external فایل کریت میکردیم و در داخل CSSش قسمی که ما external CSS داشتیم. we have these files. از یاد تا یکیش استفاده میکنیم. in others چون مختلف ورژن ها داره. main ورژنش است، compressed ورژنش است و full ورژنش است. ما تا ایرا bootstrap.min.css یا bootstrap.css شا لینک میکنیم and we don't need all of them. یا دیگه در بین خود باز یک دیگر را کال میکنن و لینک هستن. ما main فایلش لینک میکنیم. قسمی که external CSS لینک میکنیم. صحیح؟ اگر اینجا متوجه شوین پس ما شما را بیارم در سیریال لینک. you can see here کدام فایل لینک شده CSS bootstrap.min.css یعنی اون آنلاین است. وقتی که ما دانلود میکنیم this is the file bootstrap.min.css. اینجا در جاوا اسکریپت ببینین jQuery.min.js یا pooper.min.js و bootstrap.min.js. اگر در فولدر js برین شما را یافته میتونین. so that is the second way of using bootstrap. طریقه دومش که چطور میتونیم با استفاده از manually download ما bootstrap استفاده کنیم. صحیح؟ now either way you use bootstrap will work the same. از هر طریقی که ما استفاده میکنیم طریقه CDN یا طریقه دانلود bootstrap همون bootstrap است، تغییر نمیکنه، یک رقم کار خواهد کرد. but which one is better؟ کدامش بهتر است؟ for that you will need to read this paragraph. این پاراگراف شما بخوانین you will get the idea and I'll just leave it to you. صحیح؟ ایرا شما از خودتان یاد بگیرین بخوانین که CDN استفاده کنیم یا دانلود کنیم. it will give you a better idea. okay, so now that we have included or installed, we can say we have linked the bootstrap libraries to our page, so we can use some of the bootstrap controls. مثلا اولش اگر ما میخوایم یا responsive container bootstrap باشه به خاطر so first thing is that you need to link bootstrap که کار ما کردیم با وب پیج خود. let it open. this is our web page. په دې وب پیج کې موږ خپل bootstrap links واخیستل، هم CSS links او هم JavaScript links. now as containers are used to pad the content inside of them and there are two container classes available. the bootstrap mainly دو container classes available هستند، یک به نام container است و یکی هم به نام container fluid است. این دو کلاس های bootstrap هستند که برای ما یک قسم کنتینرها را جور میکنه. کنتینر را به خاطر چی جور میکنه؟ تا که ما در داخل از این
کانتنت خود پرتیم HTML element ها را در داخل ازی کرییت کنیم و بعدا ازی استفاده کنیم. چرا چی خوبی داره؟ به خاطری که یا ریسپانسیو کانتینر هستن، یعنی که چیزی که در داخل ازی باشه این منیجش میکنه نظر به اسکرین سایز. اگر اسکرین سایز خورد و کلان میشه این کانتینر ریسپانسیو است، این با اسکرین سایز خورد و کلان میشه و ما در پیج لودینگ بسیار سهولت میبینیم. این کانتینر را چطور جور میکنیم؟ بسیار آسان. قسم گفتیم یا CSS کلاس های بوتسترپ هستن، یعنی قسمی که ما یک نورمال CSS کلاس استفاده میکنیم. مثلا میایم اینجا، میایم داخل وب پیج خود و اینجا میخوایم که let's just say در بادی ما یک کانتینر را داشته باشم، کانتینر ریسپانسیو بوتسترپ. چی میکنیم؟ یک div tag میگیریم. I'll create a div tag and inside this div tag first of all I'll create, let's just say, a paragraph, or I'll just simply put a text inside a paragraph p, and for the text I'll just type the lorem. What was this? All right, so this is some text and I want another one. If I just save this, میایم با وب پیج خود و این را میبینیم که چی تغییر آورده. سیمپل دیو تگ گرفتم و داخل سیمپل پاراگراف انداختم. Open this page or any class of the bootstrap. So if I just open this page, come on, this is what we have created. اینجا متوجه شوین گرچه ما تنها بوتسترپ لینک کردیم و ما گفتیم پیشتر که بوتسترپ بعضی از تگای HTML یک کمی استایل داده. اگر شما متوجه شده باشین این پاراگراف نورمالی قسم نمی باشه، سپیسینگ ازی و فونت ازی توسط بوتسترپ کنترل شده. but the point that I want to tell you is این پاراگراف در داخل یک دیو وجود داره و او دیو معمولا ما هیچ از خود کنترل نکردیم، هیچ کدام کنترل. You will see is normal div. See, if I'm resizing this page, you will see که زیاد flexible نیست. این مارجنایش شما ببینین بسیار فیکس میآید و دیگه if we just see this is not much responsive، زیاد responsive نیست. حالا ما میخوایم که این متن ما کانتینر ریسپانسیو بوتسترپ باشه. بسیار با آسانی را به کانتینر تبدیل کنیم که این دیو یک کانتینر ریسپانسیو بوتسترپ باشه. بسیار با آسانی را به کانتینر تبدیل کرده میتونیم توسط یک کلاس CSS. اینجا ما کلاس را کال میکنم و او کلاس با نام کانتینر است. کانتینر یک کلاس تیار جور شده بوتسترپ CSS است، یعنی در لایبرری CSS در فایل CSS بوتسترپ definition and save it. نه فقط این استفاده میکنیم. So I'll just write container and save it. Now if I get to my web page and refresh it, look at this paragraph. به این پاراگراف شما متوجه شوین آری داخل کانتینر بوتسترپ آمد. Now see ای که به هر سکرین سایز میره اینجا ببینین سکرین سایز ما خورتر و خورتر میکنم. این فاصله خود از هر دو طرف منتین میکنه. قسمی که پیشتر گفتیم یک ریسپانسیو کانتینر از ببینین. اگر دیگه هم خورد کردم نوشته پایین میاد و این خدا هندل میکنه. ببین دیگه هم خورد میکنم به این طریقه پایین میاد تا که با small device بره. این به هر سکرین سایز خود حالی adjust کرده میتونه. That is a container of the bootstrap. حالا ما که گفتیم در بوتسترپ ما دو کانتینر داریم، بلکه دو نوع کانتینر داریم. یکیش میگیم نورمال کانتینر کی را ما استفاده کردیم، یکیش میگیم کانتینر فلوید. کانتینری خاصیت داره که چهار طرف خود قدر سپیس میمانه، طرف لفت و رایت قدر پدینگ و مارجن میمانه. و کانتینر فلوید یک کانتینر ریسپانسیو است ولی فول سکرین کانتینر است. اگر ما این سپیس ریسپانسیو کانتینر را داشته داریم و نمیخوایم سپیس ازای نمیکنیم ولی میخوایم get back to my web page را داشته باشیم باز از کانتینر فلوید استفاده میکنیم. Now if I get back to my web page
اینجا ببینین این در داخل کنتینر استفاده شده و کنتینر خاصیت داره که در هر سکرین سایز طرف لفت و رایت خود یک اندازه مشخص و معین میمانه. اگر ما بخوایم که ایرا ما فول سکرین کنتینر کنم، ریسپانسیو کنتینر باشه در داخل کنتینر ولی او فول سکرین کنتینر باشه، then what can I do؟ ما میتونم که ایرا کنتینر فلوید کنم، یعنی اگر این کلاس ما با فلوید تبدیل میکنیم then that becomes the full screen container. So just change it to container fluid. آلیم کنتینر بوتسترپ است ولی ای فول سکرین کنتینر است و ببینید زیاد چسبیدم نیست، از خود یک اندازه سپیس میمونه تا که در خواندن آسانی باشه. But now this is a full screen container. ببینید فرق چی است؟ مردو رو کاپی پیست میکنم. اولا کنتینر میگیرم، امی تگ کاپی کنم و کلاس یزیر از کنتینر فلوید به کنتینر تغییر میکنم و دوم نورمال container fluid میگیرم. So now if I get back and refresh this you will see either text paragraph در داخل کنتینر کلاسی بوتسترپ است و ای تکست در داخل کنتینر فلویدش است. ای فول سکرین کنتینر است، ای از خود طرف دست چپ و راست یک کمی جای میمانه. So these are the two main containers of bootstrap and you can read about them. بعد از این ما اکثر الیمنت های بوتسترپ که استفاده میکنیم اکثر الیمنت میمانیم که جور میکنیم و میخوایم ریسپانسیو باشه، اولا او را در داخل یا کنتینر یا کنتینر فلوید میمانیم and after that we'll continue. این دیگه چیز خاصیت نداره، فقط این است که یک رپر است. یک رپر یعنی که یک چیزی است که داخلش div tag است که داخل یک کنتینر است که داخلش ما دیگه الیمنت ها رو مانده میتونیم، یا پاراگراف یا عکس یا هیدینگ یا تیبل یا هر چیز دیگه. and you can read about this. کنتینر که ما او را فیکسد کنتینر میگیم توسط کنتینر کلاس مالی دیدیم، قسم گفتیم در هر سکرین سایز از خود یک ریشو داشته می باشه. اینجا ببینین اگر اکسترا سمال بود قسم که ما پیش دیدیم 100% سکرین میگیره، اگر سمال بود یعنی که سایز اسکرین ما از 576 پیکسل کده کوچک بود، باز 540 پیکسل هر دو طرف میمانه، یعنی قسم نظر به هر سکرین سایز یک تعداد پیکسل هر دو طرف خود میمانه، یعنی که مکس ویت ازی اینه قدر می باشه. مکس ویت ماکسیمم ویت ای کنتینر ما نظر به سکرین سایز فرق میکنه، اگر بیخی خورد بود باز مکمل سکرین سایز میگیره. So you can read all about this. And the next thing that I want to tell you is we have another category that is Bootstrap for typography. ایرا ما مکملا با شما میمانم. در تایپوگرافی کل تکست بیس و تکست ریلیتد کارهای بوتسترپ است، فقط شما همین تگا را کل از او تگایی هستند که شما در HTML خواندین، فقط شما همین تگا را با بوتسترپ دوباره استفاده کنین و ببینین که بوتسترپ برش کدام استایل از خود داده. مثلا قسمی که ما پیشتر در شروع براتون یک مثال دادم، وقتی که ما هیدینگ ها را عادی در HTML استفاده میکردیم، هیدینگ 1 هیدینگ 2 هیدینگ 3 اپ تو هیدینگ 6 از خود یک خاص دیزاین استایل داشتنی، نو استایل یا دیفالت استایل براوزر می گرفت. ولی اگر امی H1 H2 H3 را شما استفاده میکنین وقتی که لایبرری های بوتسترپ یا فایل بوتسترپ لینک کردین، یک کمی تغییر شما میبینین. قسمی که در اینجا ما براتون گفتم این هیدینگ شما بعد از اپلای کردن بوتسترپ هم دیدین و پیش اپلای کردن بوتسترپ، گرچه با این هیدینگ ما کدام استایل ندادیم، این اتوماتیکلی بوتسترپ برش داده. This is typography. و این پاراگراف قسمی که ما گفتم، برای این پاراگراف ما کدام استایل ندادیم، تانا پاراگراف تگ گرفتیم، ولی لاین اسپیس و فونت استایل و چیزا ببین یک کمی خوبتر معلوم میشه، در خواندنش آسانی است. عادی که باشه بیخی ساده دیفالت براوزر استایل او یک کمی بد معلوم میشه. So these are the typography related works that Bootstrap has done for us. and you can see که چی تغییر آورده، چقدر سایزش خرد و کلان و چی استایل برش داده. So I'll leave it to you. ایرا ما برای شما میمانم همون مارک تگ ببینین و این چیزها را ببینین، ABBR تگ، بلاک کود تگ، این کل DL تگ، کود تگ، این کیبورد تگ، پری تگ، همون تگایی هستن که شما در HTML خواندین ولی اینجا بوتسترپ برش از خود یک استایل داده. So what I want you to do is که شما بیاین با این تایپوگرافی بخش و این تگا را دوباره استفاده کنین وقتی که بوتسترپ با وب پیج خود لینک کردین و ببینین تاثیر بوتسترپ بالای از این تگا. در ضمن بوتسترپ بعضی از CSS کلاس ها already داره که شما استفاده میکنین، یعنی شما که پیش یک تکست بولد میکردین، شما میرفتین در CSS پراپرتی بولدش اپلای میکردین، نه حالی ضرورت به این نیست. تنها این کلاسی بوتسترپ استفاده کنین، بالای هر چیزی که میخواین بولد کنین بولد میشه. اینه قسم برای هر کاری که دو تکست فارمیشن می باشه او را تایپوگرافی میگیم، کلش شما اینجا دیده میتونین.
جستیفای میکنین، رایت الاین، لفت الاین، سمال، ایتالیک، بولد. برای کلش بوتسترپ از خود یک تعداد از کلاس های سیستاف یا هدینگ یا کاپی میکنین و میاین بالای تکستی که بالای پاراگراف یا هدینگ یا هر نوشته که باشه، فرضاً این پاراگراف هم میخوایم بولد کنم، اینجا اپلای میکنم، نام کلاس دادم font with bold. Now if you get to your web page and refresh it, it will be bold قسمی. So these are very much easy. این نهایت آسان است برای شما میمانم. یک بار کل کلاس ها را ببینین و ای do a very good result. این کلاسی بوتسترپ and practice well on it. It will give you a very good result. این کلاسی بوتسترپ است، متوجه ازی باشین. اگر شما بوتسترپ اینجا بالا لینک کردین CSS ش definition ایزی کلاس و style ایزی کلاس رو دیفاین شده و اگر نه بازی کار نمیکنه. That's important. Next, بوتسترپ یک تعداد از تگای نوام برای کلاس های را برای ما معرفی میکنه. فرزانی را ببینین، این استایل هدینگ های بوتسترپ است که تا 4 لیول برای ما معرفی کرده. ببینین اینجا ما نورمال هدینگ وان استفاده کردیم در داخل وب پیج بدون هیچ کدام کلاس و تاثیر CSS. اگر ما بخوایم که این استایل هدینگ بوتسترپ داشته باشه، یکی از این کلاس ها را نظر به سایز بالایش اپلای میکنم. مطلب اگر این سایز بخوایم، این کلاس CSS بوتسترپ اینجا کاپی میکنم و اینجا در هدینگ وان ما را اپلای میکنم. فرضاً ببینین اینجا من نوشته میکنم کلاس و کلاس display 2 یا کلاس استایل هدینگ CSS بوتسترپ است. این را سیو میکنم، این را ببینین ریفرش میکنم، استایل بوتسترپ هدینگ قسمی است. یعنی دیگه چیزی وجود نداره در تایپوگرافیش، فقط نام کلاس ها رو یاد میگیرین و را اپلای میکنین بالای هدینگ یا پاراگراف and you will see the result. So do this, practice well on this and try to link Bootstrap using CDN and download it manually. به هر طریقی که میکنین با این بلد شوین، دیگه کارهای بیشتر در لکچرهای بعد ان شاء الله میکنین.